بدو کباب ترکی، پیتزا، ساندویچ، شاورما، گوشت، مرغ، میکس، بدو هر راهش. کباب ترکی هم اکبر در خدمت شماست. بدو این ور بازار، بدو که تموم شد. کباب ترکی، پیتزا، ساندویچ. بدو که آخرشه، تموم شد. ای ماشاءالله، ای ماشاءالله، ای ماشاءالله. صدادار بشه همون دور اکباری بزن تا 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 بزن محکم دیگه اونجوری که من میزدم محکم تک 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 بزن دیگه